Caminhamos, falamos, chegou o lugar, chegou bastante. Chegou a ficar na tua. Nasce. Ya sahibi haber ver, boş veriyor, sahibi ver. Buraya da selam aldın. Ana, selam. Gelsin. Bak. Burada bir kadın. Burada nasıl burası? Burada da öyle alan var. Neresi gidiyorum burada öyle tatlı. Burası selam aldın. Gelsin. Gelsin. Burası. Maryam da tamam, ölmüşüne de oturuncuyum. Ben öyle diyorum ya.
Meditation possession.
آرده؟ آرده ها. آرده توش. آرده خرابه و همین. جردی سالی نه 18 خب جونی؟ نه 50 و بگو خب 50 20 70 حالا نه بزن. نه پاپا ها؟ بیا اساسی جرد خوبی ها یه وقتی توی خری و او خری این دولت سالی دورل ولا یه شیر شناره ولا 400 تنه ولی یه شیر شناره دولت سالی دو 600 ایده اسمش خوبه کبریت هم خیلی کبریت نه اون جرد بیا نه همه جرد هست دو تا جرد بیا 30 و 35 تا 65 5 تا 2 تا شکلات لواشه یا لواش یا این چه بیت بیا کبریت دمپایی یک بچگونه نم بسه که ده نوری دالی پیره نوری دویا نه بسته بسه در نکنی تو قبه به مارکا خیلی ممنون دا بیا به یاسین تمیز کن تا یه خود دیناتر راستش کنیم تا بینه استای میاریم تا بیشی بریم راستش کنیم یا با تاجیله من داریم ها؟ مرسی کجایی؟ خیلی چک بیاریم آفت قرار بشیم را بکنم غالب شد یک نیم این تو تامرم توی برام صاحب بودم بیا کمک به چی بودی؟ ای هم صاحبمون چی بود؟ میخوام بیار تاشه خیلی میخوام بیار باید بیایی بیا کمک تو بیا کمک که من میخوام بیا بیا تو بیایی تو هم باید میشه دکتر مکنی یا اشخال پشخال ها؟ متخواد داشتی نه بتا بیاری یه اشخال کمی اشخال نیسته باید تو بسکنی تو کمک کنی تا برام یه اصلاح علمی کنی چی بیارم درستش کنی یه خود خرابی داره تا برام بیارمش
بیو من نگفتم میای دوه نه تنا بیخو میگم میای خب نه خالص کنم تنا ایه اشغال اقاش خالص خمسة خالص نشيسه خالص شو کنی كما تدينا بروح هذا هم باید خود دوی مرد نه باید بالبيوت اگه چی رخت خود دوی مرد یوری كنت بعتخس تصدق بعتخ أجيب وصل ده شيء خون تيجي خطأ خذ صوتري أنا سوي أشغال رجال Yani eram bu izleri de tamam bro. Asıl bir var iş. Anı da. Ya şu tane. Bu bak. Nasıl olmaz şu. Olga inan biraz şu bu pasta ben şu bu tutar var ya. Aşağı yukarı şu bak. Manyaranın zorak şu. Manyaran şu böyle de zor şu. Sabes que já e que não, que não. Viu? Vamos ver aí, vai? Hoje ainda criaram para mudar. E Asya, hala para oynayana mı? ما جانم چلی میرم گو این وارای برسی و گو یه دسته هم داره چه تشیشی چلی اوکی میگم اوکی میگم مثلا تشیش چلی جاندون گو بگی چیشی ارد چی برای گو اصلا جا کار بکنم کاش بکنم بود
Gdzieś mi go, gdzieś to? Usi był do ruchu was, i tam nie nawet nie wiem. Muszę udać los. Bia de ne am sage pugo, a dorfo sage pugo. Je de unde się muszę dać, nie zamknę. To brali za zamknął. Je dwa oczy stajesz. To czyli my już usły i ludzie i rozumiem motor. Czy motor ogromny śmieszny. I to się da. Ja, in het zoenroep. Moet dan hard zitten, ik weet niet wat dat is gewoon anders. Aynen dondamış, yemek içine vermiş. Bize ne dondamış? Darmış olalım. Aslında bu şu sepetçi sepetini verdim. Üstü bir tane hatta miskin. Yine bu asıyor için. Taşış için. قيمة إيش يصير؟ من هالنبي وبوشت الهويبي. أنا جدي أسيونا. أنا يعني شوف الغني تشري مليو. الغني تشري مليو أصلا تشري رمي أسيو. تميزش كني يعني خشي كوي. دايل وقادوش. قيمة أشكو هيدش بس. هنا أنا خلفي الشين. هندسه خاصی ولی نبوده. قیمه دیگه نیست وچ پوست شو که. بیا اینا با خود میشه قرار نمیشه. پلاستیک هم میشه. دایی یه بگه هم بود. Ne böyle? Bir yapam yetişiyorsun. Ya, mi kaç kaç olmadı? Şu yazarım için var. Şimdi böyle tutuyor gidiyorum ben nerede işte? Ha? Biraz bunu bırakar. Aşağıları ne kadar mümkün tane var? Ya avasal mı? Zaten gayet iyi.
بره بير سابش بير نیستن سابش بير سنه شو باید جاي بشرب سهلة يشتي مش يعني جهان زاوية 16 جهان زاوية بنشي هنا ما ضايت سنة ما المشاغل سايبو بيني سايبو بيني درج دلمي چانه سيكون بغيت تستثنى وش میچنم ساس بسنش ساس رو تشیله و بی ساس بسنش اون ورا سر بوده مو نه به او این ضربه باید که اینه عراقی چی بیاد خودش بوده همون کاره نه سیستمی خراب این ندرولی استاد نسته چرا نمیسته کو نه روی با ایستانی که جان درولی چرا نمیسته کو ما جان ایستانی درولی یه واقعی ایستانی درولی ای بالاش درولی کلا یه وارد شی کلا خرج داره یه خرج دارش یعنی چه دیمیو که گییو این چیزی هم چیزش گینه رو میو آدم فری هراس میشه آنها او بیلیده اویو بیلیده اویو بیلیده اویو یعنی هم اوه او چی کروهوس او قبیه وردی او بار خای چی میهوس وسو اویوده یمه اورو ایمتول وسو آموی ایرو آموی برامش Vediamo se si può.
بچری معدی مکو چاچبی با بروش اونو با برام بفهمه کی بشه سفته اونو بریم در اخو خیلی نه میخوام اخو خبر بش یه شمال یه بیرون تا زن ایران کویت سکی سوال مرانه شمال چی رو پیش ما؟ الو بسار الو انت زای خوبی سلامتی؟ سلامت کوی چیکنی؟ حتی نیه ما نبوی پاورا دوی بومای چیکنه برای شو حتی به او باشه تا میخوای برش کی دستای وقتی ما نیوی؟ حتی بیا ما دست تموم شده پاورا تموم شده بیا ما به او تام یه چیزی رازی شکنی خب بعد ما یه چیکنی میخوام تنهاییو تاریخا رو بیام اما با صحبتی که نه معنی نه از اون هم دوی کره برداشته و رو بام ما واسه که ما یارش معنی نه اوشی ما این ماتومی آسیول رو تیمی چه کله زاتری هم ماتومی دا ایسا امیر دوی کو امیر نه جانا رفته اونشو ایسا تعداد بیا ما نه تاریخ تموم شده تا با صحبت کی با بود نه راضی بوانه تو خود از اون بیا با صحبت بکن خب ما چی خیلی چی تایمانه چی ساعت تایمانه اجازه بیا ما تا مردم با صحبت کنیم خودم با صحبت کن دوار خواهی خواستگار ده اومد سیش
دوره خواستگار اومد سیج ما بود گفتم گوی دوره خواستگار دو اومد سیج لشی نظامش ما و بتا برای بایم خواستگار ازدواج کنی هم معدی نگی نه تا اگه خوش نیا و مال و زون خوش نش نفهم چون نم حاضر و نم معدی یار میشی دوره یار نه تا بیا و مالی خموت نافذیت و بینت بیا و مال پاور بود بگو همه میگوی زن بیدار بود خودش بگو پس خیلی چه بیه نیوزی؟ میرینه دو زمان بسته خم قصی نداره که مثلا انتر بود بخوام باید ازدواج کنم لیگی خاکم اچر کنم دادی و اینی تری خاکم اچر کنم پتی چه مال کار نویده باشه من به دوری گونتام نمیگید کار نوی شو خدای ما همی تایله خواهی نسی نه رو رسی سر درس شاد من اخم تی نامی تایله خواهی آورد دکتر به اون پای میجوری تبیار یه سر وقتی ما خم تی نایی میشل خواهی میچرده تبیار ما تا وقتی بو دل نیخواه به اون نیخواه و زوری خیلی خواه بده اگر دل بخواه خود بو هم بو تازه اگر دل بخواه خود هم بو تام نمیگید پاکار نیوری سلام خلاص يقل ستایدش نوتی طيب خواهم قاسم نه آنچه بگم دل میخواد چند عروس مو وقتی که کرونا حاضره مرد نام ریت بگم هم مجموع تون دستن در نکن چه با هم کمک میگی اون در خودش نوتی میگوشی چه گیتse یک مال نیام و داغ با اون مال نیام میدوره نیخوام خواستگار اونسی شب برای شکایت برای خبته یه دهان نمو قصیده برای خواستگار تا هر جواب را داشت بده یا خیلی بخیر شب نیخوامه اگه هست که حاضر است اون چشم من میخوام بخواد به واسه فرمانینه دیگه داغی بود نیام آسی ما بود چش ما خیلی نظر نه در مؤلفه قصد که ما چی آن رو دست در نکنه خیلی عمل میکنه چه با بودی دست در نکنه خیلی عمل میکنه حالا اگه دست نو چند روز اون خود نو ما یه خموته نانسی نایو چروس درسش یعنی ته ما خموته نا هم دست در نکنه چه که ما چی میگی اما در فش خطا بکده اون در خبر چی بده نیخم دوستی موضوع بعد او هی وصل تا علی بیای علی خانه چلوبی نه قصد که ما چی میره اما دست در نکنه یا در اختیار خطا دوی بگه بود تعبیر دوی علی زاده از این زواب دامه دوی بود تای ماست تا زای کردیسی دتام بفرم یا سلام خوشی سکنی خاله سلام خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ خبر؟ سلامتی سکنی سلامتی ستاره سال بینم و اونم خواستم نکنه سکنه ستایش هم دست در نکنه ستاره بام یه میریم که آسیون داشتی میدو اشغال بیزم شد چردیم و استان تازه زنزه مکو کن هم دوار خوش بیبی تران دوم بیو مال که مخدام بونیا و مارتی خاک کار زوی هم کنه میدوه لی خواهم نیگم نخوبی یا تایی فقط خواهم دست نمیخونم تایی دستاس سال یا استان دوار مردم زامش با اون هی بو و هی براتی تو اینی هم سایه گوه اساسی سایه هایی دست که باید شاید گفتم واسه شاید ولی مخنیام چیزی قصد نام تو بگم باید نیز باز کنم که یا که مشتی دو بخاطر که مرچی آباد تو هنگی مشکل سنگین تو بیمی نرم بیت سراشی بیت کلی نگفت هم در اختیار خیلی بود در زنی تلزه زابده هم تونی پمه از دوریتش ما خیلی وزور خیلی زنجین ایگیا است بخاطر میخوایی چی ارستان بود وقتی کار حاضر نیست پامه سکنه خب یعنی نیست دوشاین رو بی مزدوریه پلوده بخواه اگر کل را میخواه دو دیگه خواه بمش کرده چند روز هنده نو میلی ما خون که نایی و هم تاریخ های و نو بامون 312 زمین میاره تا بوری عملش میاره ازش دور مردم و دور مردم خواهی خواستگاه اومدیم که بیا و مالی بود هم باش صحبت تو چایوی هم مثلا ویلی نیکنه استاری کنه اگه نه کوشش نه با هم مثلا کار زویاش کنی
والا اشاره باید میکنین انا حاضر حتی نیست همه ما ازوری نیست که ما بود حتما باید بمروز بیم تو ما کمانی تایی بمروز بیم که تو یا بخیر اینطوری بود حالا من کرده خیلی احتیاج شده و تازه بیچی ما زنی کرده گرای زو داده همطوری نیست همطوری نیست خالق همه یا مخندی میخواد چه ارسون بود همطوری نیست ما حاضر کنیم کرده حاضر نیست و همطوری نیست ما خوب تایی لیکن برای اونم موازه خبره؟ ها خوب برای شاید داری تو زینت هم بزنی کلونده هم کل حاضر نبود زن چی خوشی بی خود هر چی بگم من سرپرست خانه آیم اما خواهد زنی خرد مزنی خود رو من خوندم خون تصدیل تو خوش تصدیل جبته من باید کرو کر همچی خوش بود هر چی بگم اگر بخواه هر چی بگم حاضر نیست و من کار زوری تیم نه زوری نی من کار که من باید مسئله ببینم من سرپرست خانه آیم هر چی بگم نخواد کر بی خود گو هر چی بگم کرسی خوش گو تمسی خود گی هر چی بگم اگر بخواه باید حرف من نگون ماتیخه بازنده کلی خواه نه میخوام بهتر من کاسم اومد من نه چه خبره گو همون حرفت نیست هرچی ما هرچی ما بگم یعنی هرچی که هر جا برای تو هر جا بخوای برای تو هرچی ما بگم اگر بخواه هرچی ما بگم قبلا چیزی خوش بود چیزی کاری که مثلاش بینم باید هم صدای ما بود مثلای کورس وقتی کورس نیست کرمی هایی کرمی هم ندیه صدایی تو نباید از این کار بشیدی تو زنگ مزهی بی خود چیدی نباید چکر درست تموم شده سیستمی مال گیم داغ بونی آم آتی خاک کار زویم من بکرانی خواهم بسمانی خواهم که آسایشی آبادی بود آینده بود بسنی خواهم سی خیانشی خوبیش این کن مردم هم ویره مزاشون بود نه مزاشون بعد که همون هر صحبت نمیدنیم من هرچی خوندم حالت همه خبری خوب خواستگار علومه هم جواب ارده برن او با میمایی آقا اومده چهری اومده حرف رزه صحبت شدیم کم به خضاب را خوند تا شلای ماهی بچه ما هم بیایی دست هم بیایی چرا آزش کنم باشه اشاره مسلاده کنی حالا جوابش میبرن حالا جوابش میبرن باشه خب کار نروی؟ رفت سلامت دست خواهد آقا همراه نه حدیثی نی اما بودی میخوای این دور برای خوبی خانم خونه مثلا بگید خیالشی بچه میخوام سی آیندهش خب بچه معنی نیست کار بچه یا محلی بچه تا بیایی بتار شالا سر درس یا کاری که مثلا بینم دست من نیخوام حرف بزنیم اول خلاص را بیدم کاری که مثلا بینم باید بود مثلا ما باید اونان از آقای کنم ما ایال ما خیانشی ایال میخوایم اولاد میخوایم هرچی که میگم باید شما بود خیلی کار زوری کنی ها؟ زوری نی کار زوری نیست ما مثلا یارم خط یارم چند یارم خط مثلا مزاحی زنای دنیا و بسای به اونیا بود و داغ به اونیا بود نه اگه باید خود مثلا گوش به او بگیره مثلا نیخوام خیلی چی خواهم چی آینده چی خواهم نیخوام چی بده کارت نه خیلی کار زوریه بس کریمان نه کار زوری نی نیخوام مثلا ناراحت بکنم اگر مثلا ناراحتی بود اصلا هیچ دست پی نمیبرم سی آسایشی مثلا سی آیندهش انشالله شخص هر محل مزنی هر جمع کاری که اول خدا دیگه مثلا شبیه باید بود ما دیگه خواهد چه معنی می‌سکنیم معنی نه کرای یاد دستش